با این ریسه قلاب هم کولی و اسلف بگیره هم کپور. حتی نخ داخل قلاب رد کنی، حتی 30-40 سانت اضافه یانی، بعد اینجا رو 2 گره بزنی، 2 گره پشت هم اینجوری، این 1 این 2 ور اینجوری بزنی. بعد این جلو هم بتونی تا گره اینجا بزنی. مثلا من از قبل آماده کردم اینجوری بیا. بعد سر بده بستم اصلا من حتی قلاب کپوری وره زیر سر بستم، چون کپور توی کف رخنه داره. تو نخ اینجوری گره بزنم. خب وره اینجوری داخل سر رد کن. وره که داخل سر رد کردم، خب خوب دقت کنین. ون وسط گیرم با دست، ون وسط گیرم با این ور. این تو نخ اینوری رو از داخلش رد کن. از داخلش که رد کردم وره کشم. و بونه یه گره دائمی قائمی تکونم نخوره. این نخ من با دندون از جفت دردمه که داخل سوراخ رد بوه ور اینجوری می داخل سوراخ قلاب هاش و که داخل سوراخ برده و ده یارمی از وسطش قلاب برده میارشین اینجوری قلاب از وسط برده می قلاب کش و تا 100 سال دیگه سر نکنه. بعد ور نخم دلایه بونه وقت پاره نمونه. حتی موقع تو چور دماسه یا 10 ماهی بایتنی پاره نمونه. این از گره سر، این از گره قلاب، ریسه هم بونه کامل و هاشین اینجوری بونه. حتی اینجا کپوریسه، اینجا هم اسلف و کولیسه.